در لایه چهارم تحلیل این سکانس به این نکته اشاره می نماییم که کل ماجرای آتش سوزی کلیسای جامع نوتردام به صورت زیرکانه و موزیانه با کتاب معروف گوشپشت نوتردام اثر نویسنده مشهور فرانسوی ویکتور هوگو ارتباط داشته و این ارتباط به طریق هوشمندانه در انیمیشن آی پت گوت تونیز مورد بررسی قرار گرفته است. ویکتور هوگو نویسنده مشهور فرانسوی و صاحب آثار مطرحی همچون بینوایان و گوشپشت نوتردام در قرن 19 میلادی میزیسته است و شواهد متعددی از رابطه نزدیک وی با لژهای فراماسونری و عضویت وی در گروه‌های مخفی و ماسونی وجود دارد که حتی در وبسایت‌های رسمی فراماسونری به این موضوع نیز اشاره شده است، هرچند که هیچگاه خود وی رسماً به این موضوع اعتراف ننموده است. کتاب گوشپشت نوتردام ظاهراً درون مایه‌ای عاطفی، عاشقانه و پندآموز دارد و چهار شخصیت اصلی آن یک گوشپشت زشت و بدقیافه اما مهربان به نام کازیمودو، یک دختر کولی جادوگر بسیار زیبا به نام اسمرالدا، یک افسر ارتش پادشاهی فرانسه به نام فیبوس و یک کشیش معاون اسقف به نام دون کلاود فرولو می باشند. در این کتاب به روابط پیچیده عاشقانه میان افراد مختلف داستان پرداخته می شود و حوادث مختلفی پیرامون این موضوع شکل می گیرد. لکن به طور خلاصه هر سه شخصیت مرد داستان عاشق و دلبسته اسمرالدا دختر زیبای کولی هستند که در این میان عشق کازیمودو به اسمرالدا عشقی حقیقی و متعالی، عشق فیبوس به اسمرالدا عشقی ناکام با کشش عاطفی زیاد اما محصور در محظورات پیرامونی و نهایتاً همراه با خیانت، و علاقه کشیش فرولو به اسمرالدا علاقه دیوانوار و شهوانی دانسته شده است. در مقابل علاقه اسمرالدا به کازیمودوی گوشپشت علاقه غیر عاشقانه اما عمیق و توأم با ترحم، عشق اسمرالدا به فیبوس عشقی آتشین ولی ناکام و رابطه اسمرالدا با فرولوی کشیش رابطه‌ای توأم با نفرت و کینه بوده است. در این میان تنها روابط عاطفی کازیمودوی گوشپشت با اسمرالدا عشقی حقیقی دانسته شده است که حتی در لحظات مرگ این دو شخصیت نیز متجلی شده و هر دو در کنار یکدیگر دفن گردیدند. اما این داستان ظاهری جذاب و پرفتخیز و باطنی عمیق و شیطانی داشته است که باید به صورتی موشکافانه به آن اشاره نمود. نکته اول در خصوص داستان گوشپشت نوتردام این است که شخصیت کازیمودوی گوشپشت چهره‌ای زشت و بدقواره داشته است و چشم راست وی آسیب دیده و تقریبا مسدود بوده و فقط چشم چپ وی سالم بوده است. همچنین در خصوص کازیمودو گفته شده است که وی با مجسمه‌های شیطانی نقش بسته در معماری کلیسا رابطه‌ای بسیار صمیمی داشته و بجز اسمرالدا تنها همین اجنه شیطانی با وی رابطه‌ای دوستانه داشته و از وی حمایت می‌کردند. در خصوص نام کازیمودو نیز باید عنوان کرد که عبارت کازیمودو به معنای 8 روز مرتبط با عید پاک یا Octave of Easter می باشد و علت این نامگذاری بر طبق داستان گوشپشت نوتردام این بوده است که در ایام کازیمودو مرتبط با عید پاک کشیش دون کلاود فرولو این نوزاد گوشپشت را در بخش کودکان سرراهی کلیسا میابد و ضمن قبول کردن وی به فرزند خواندگی نام کازیمودو را بر وی مینهد. با توجه به نکات گفته شده در خصوص کازیمودو باید ذکر کرد که ویکتور هوگو به صورت رمزی و پنهانی کازیمودو را نماد دجال دانسته است و مسائلی همچون زشت بودن کازیمودو، تک چشم بودن وی، رابطه صمیمی وی با اجنه شیطانی و نماد اهریمنی معماری کلیسای جامع نوتردام، نفرت شدید او از کشیش‌ها و بالاخص کشیش فرولو
و برافروختن آتش بر سقف کلیسای جامع نوتردام همگی بخش‌هایی از شواهدی هستند که بر ارتباط رمزی و پنهانی شخصیت کازیمودو با دجال سهه می‌گذارند. نکته مهم دیگر این که اسمرالدا به عنوان زن بسیار زیبای جوان با طلسم سبز زمردین به صورت رمزی نمادی از لیلیت یا وجه مؤنث شیطان است. لغت اسمرالدا کلمه لاتین است که به معنای زمرد می باشد و این دختر جوان زیباروی نام خود را از این موضوع برگرفته است. لکن المان‌هایی که بین اسمرالدا و وجه مؤنث شیطان یعنی لیلیت ارتباط برقرار می کند متعددند. اشتغال اسمرالدا به رقاصی و جادوگری، دوستی نزدیک اسمرالدا با یک بز که حیوان دستاموز وی بوده و نمادی از خدای کله‌بزی شیطانی یعنی بافومت می باشد، لاغیدی و بیبندوباری اسمرالدا، ارتباط عمیق و عاطفی اسمرالدا با کازیمودوی گوشپشت تک چشم که نماد دجال است و نیز رابطه خوب اسمرالدا با اجنه شیطانی و مجسمه های اهریمنی معماری کلیسای جامع نوتردام همگی شواهدی از ارتباط اسمرالدا با وجه زنانه شیطان یعنی لیلیت را بیان می کنند. در این میان شخصیت فیبوس نیز دارای پیام‌های رمزی مربوط به خود است. گرچه شخصیت فیبوس یک شخصیت خاکستری و دارای ویژگی‌های توأم خوب و بد می‌باشد، لکن در اکثر بخش‌های داستان نقش مثبتی داشته است. نام فیبوس از یک رب‌النوع یونان باستان به نام فیبوس اقتباس شده است که این رب‌النوع خدای خورشید و معادل یونانی رع خدای خورشید مصر باستان بوده است. با توجه به این موضوع به نظر می رسد که رابطه عاشقانه اسمرالدا به عنوان لیلیت یا وجه مؤنث شیطان با فیبوس به عنوان خدای خورشید یا رع به لحاظ رموز ماسونی نیز معنیدار بوده و در جای جای انیمیشن آی پت گوت تو نیز به آن اشاره شده است. در مقابل سه شخصیت ذکر شده، شخصیت منفور دون کلاود فرولو قرار داشته که نمادی از آیین مسیحیت بوده و تمامی ویژگی‌های منفی ممکن را در داستان گوشپشت نوتردام به خود اختصاص داده است. متاسفانه ویکتور هوگوی فراماسون کینه فراماسونری و ایلومیناتی از ادیان الهی همچون مسیحیت را در قالب شخصیت کشیش فرولو به تصویر کشیده و نگاه ضد مذهبی خود را در این داستان به صورت مخفی و رمزی ارائه نموده است.